برات یه لیوان شیر آوردم. میل ندارم. دیشبم که شام نخوردی، صبحونه هم که نخوردی. اگه اینطوری به خودت گرسنگی بدی زبونم لال یه بلایی سرت میاد. تو این وضعیت کاش زودتر حرفت عملی بشه. این چه حرفیه میزنی؟ امجد چشمای منو به حقیقت باز کرد. من فکر میکردم اینجا همه برای من عزت قائل میشن، اما اونا هیچ وقت به من احترام نذاشتن، فقط ازم میترسیدن. نه اصلا اینطوری نیست. ببینم تو الان داری کجا میری؟ راستش عقد زهرا و سعید هنوز ثبت نشده. میرم کارای اونو پیگیری کنم. فعلا خداحافظ. کاش یکم از این میخوردی. سلام علیکم. علیه السلام. عمو جان منو نشناختین؟ نه متاسفانه پسرم. عمو من یاورم، همسایه خونه قبلیتون، یادتون نمیاد؟ آقا کریم که تو گمرک کار میکرد؟ بله درسته. عجب. برای کاری اومدین اینجا عمو جان؟ راستش اومده بودم مدارک عقد پسرم رو ثبت کنم. میتونیم بدینش به من، خودم کاراشو براتون انجام میدم. نه نمیخوام برای شما زحمتی دراز کنم. نه عمو جان راستش اصلا کارم اینجا همینه، خودم کارمند اینجام، به همین مسائل رسیدگی میکنم. بسیار خوب باشه، اما باید هزینه‌شو حتما ازم بگیری. باشه حالا بعداً راجع به دستمزد حرف میزنیم، فعلا برگه ها رو بدید به من تا بعد. خیلی خوب بفرما. عمو جان شما برید تو سایه استراحت کنید، من الان میام پیشتون. باشه پسرم باشه. سلام علیکم. برادر اینم مدارکت، فردا برای تست یه سر دیگه بیا. خب پسرم بگو ببینم چی شد. عمو جان کارتون تموم شد، فردا همین موقع آماده است. راستی عمو جان نگفته بودید این دومین ازدواج سعیده؟ نه پسرم، این اولین ازدواجشه. من همه دار و ندارم و گذاشتم تا این عروسی سر. اما عمو جان این امکان نداره. وقتی مدارک رو تحویل دادم مسئول دفتر بهم گفت این دومین ازدواج سعیده. احتمالاً سوء تفاهمی پیش اومده. عمو جان فکر کنم شما اشتباه میکنیم. اداره ثبت احوال اون همه اطلاعات دروغ نمیگن. سعید 2 بار ازدواج کرده و این صحت داره. فردا مدارک همسر اولش رو براتون میارم. اصلا عقدنامه رو براتون میارم که خودتونم ببینیدش. سعید قبلا 1 بار ازدواج کرده و از من پنهانش کرده؟ جالبه. حالا پسر خودم داره بهم خیانت میکنه. خوبه. عجب. پس من فردا میام. باشه عمو جان، فردا میبینمت انشالله. به امید خدا. راستی عمو جان نگفته بودید این دومین ازدواج سعیده؟
وقتی مدارکو تحویل دادم مسئول دفتر بهم گفت این دومین ازدواج سعیده. اداره ثبت احوال اون همه اطلاعات دروغ نمیگن. سعید 2 بار ازدواج کرده و این صحت داره. عمه جان. جانم. امروز چی بپزم؟ هر چی دوست داری، فقط امروز گوشت درست نکن. خب مرغ چطوره؟ نه میل به مرغ ندارم. میتونی یکم عدسی درست کنی؟ باشه، پس همون عدسی درست میکنم. میتونی کنارشم چند تا ظرف ماست و سالادینا هم بذاری. عموت خیلی دوست داره. چشم.